تنش بین محور شرق و غرب از دریای چین جنوبی بگیرید تا دریای مدیترانه به صورت گسترده داره افزایش پیدا میکنه. درگیری مستقیم ترکیه ناتو با روسیه داره افزایش پیدا میکنه و اخیراً در دریای مازندران هم به کشتی‌های روسیه حمله شده و این افزایش تنش ناشی از طرح و برنامه غرب، محور غرب برای مقابله با محور شرق که تو این تحلیل می‌خوایم به این برنامه بپردازیم. لطف کنید تا انتها با ما همراه باشید و اگر مایل بودید کانال رو سابسکرایب کنید و ویدیو لایک کنید. به نام خدا، سلام عرض می‌کنم خدمت شما دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال شهر خورشید. میلاد رضایی هستم و خدا رو شاکرم که با یک تحلیل دیگه در خدمت شما عزیزان هستیم. تحلیل امروز در واقع چیز جدیدی نیست، در ادامه تحلیل‌های گذشته است. اتفاقاتی که افتاده رو با هم مرور کنیم. در شرق آسیا، در مرزهای چین، ژاپن و آمریکا رزم‌آتش هوایی خودشون رو آغاز کردند. منطقه خاورمیانه تنش‌ها به سرعت افزایش پیدا کرده. در لبنان، در سوریه اتفاقات عجیب و غریبی داره رخ میده که تو این تحلیل بهش میپردازیم. تنش دریایی بین ترکیه، روسیه و اوکراین افزایش پیدا کرده. وقتی میگیم اوکراین یعنی ناتو، اونها در دریای سیاه، در دریای مدیترانه و اخیراً در دریای مازندران هم عملیات‌های متقابلی انجام دادند. مجموعه این تنش‌ها به ما میگه طرح و نقشه‌ای که دشمن در مقابل محور شرق داره به مرحله آغاز اون رسیده، یعنی استارتش خورده شده. دوستانی که تحلیل‌های قبلی رو دنبال کرده باشن دقیقاً میدونستن این اتفاقات میخواد رخ بده یا اگر رخ میداد بگو ذهنشون آشنا بود، گوشه ذهنشون در موردش صحبت شده. ژاپن و آمریکا ما بارها صحبت کردیم، در تحلیل قبلی خدمتتون عرض کردم. چین اونجا قربانی در واقع هست و ژاپن میخواد هر جوری شده کره جنوبی و آمریکا رو به منطقه بکشونه با چین درگیر بشن. ژاپن هم مثل اروپا در نظر بگیرید. برخی از دوستان میگفتن آقا ژاپن داره به سمت شرق چرخش میکنه. اصلا این حرفا نیست. اونجا ما عرض کردیم گفتیم اصلا این حرفا معنی نداره. ژاپن بیاد به سمت محور شرق یعنی چی؟ ژاپن اصلا مستقل نیست. ژاپن بازی غربی داره انجام میده. ژاپن تمام هدفش بازی غربی است. اینکه آمریکا بهش محل نذاره یا کره جنوبی محلش نذاره، این ناراحت بشه، چرخش به شرق داشته باشه، از این خبرا نیست که. این مال کسی یا کشوری است که کوچکترین واحد استقلال رو داشته باشه. اینها از جنگ جهانی دوم استقلال که نداشتن، ناموسشون در بغل آمریکایی‌ها بوده. نهایتا اعتراض میکردن، یه تظاهراتی میکردن، 4 تا پیرمرد میبندن شعار میدادن، شعارهای خیلی سنگین، سراشون هم پایین و میرفتن تا سری بعدی. چرا؟ چون مردم ژاپن اجازه نداشتن اعتراضی واقعی نسبت به آمریکایی‌ها داشته باشن. و در تحلیل درگیری‌های بین قطب شرق و غرب یا در تقابل دو نیمکره اگر اشتباه نکنم، تو اون تحلیل خدمتتون عرض کردم 2 هفته پیش. این اتفاقات رخ خواهد داد. ژاپن تنش رو افزایش میده برای اینکه کره جنوبی مجبور شه در جنگ تایوان یا بحران تایوان وارد عمل بشه. آمریکا اومد این کار رو انجام داد. مطمئن باشین کره جنوبی این بار مجبور میشه دخالت کنه. چین نمیتونه کوتاه بیاد. رزمایش‌هاشو افزایش خواهد داد، همونجوری که می‌بینید با چین، با روسیه و ایران در نقاط مختلف آسیا داره رزمایش انجام میده. برخیش رسانه‌ای میشه، برخیش نمیشه. در منطقه خودمون بعد از اتفاقاتی که سفر پاپ رقم زد در سوریه و لبنان افتاد، تنش روز به روز باز افزایش پیدا کرده. بحران کردها در سوریه و رهبری اردوغان یا آماده شدن ترکیه برای اعلام رهبری اردوغان به عنوان رهبر جهان اسلام داریم می‌بینیم. همه اینها تو اون تحلیل‌ها ما بیان کردیم. برخی دوستان میگن نگید قبلا گفتیم. چرا نگیم؟ وقتی گفته شده دقت نشده بهش یا دقت هم شده حالا ما خبر نداریم. تمامش بیان شده بوده. کافی بوده اون دلیل‌ها رو یکی جدی بگیره. خیلی از این اتفاقات رو میشد جلوش حتی بگیریم. یا دریای مدیترانه و دریای سیاه درگیری بین کشتی‌ها افزایش پیدا کرده. اونجا من خدمتتون عرض کردم آمریکا اجازه نمیده ترکیه نفس راحتی بکشه. ترکیه حتما درگیر میشه با روسیه. دیدید دیگه 2 تا کشتی روسی، 3 تا کشتی روسی در دریای سیاه زده شد. روسیه اومد کشتی‌های ترکیه رو زد. و پهپاد شاهد هم گویا این کارو کرده. صدای موتورگازی شنیدن در آسمان. خب اینا رخ داره. اینها قبلا صحبت شده. حتما تحلیل‌های قبلی اگر ندیدید حداقل 3-4 تا آخر رو ببینید. و هم ارتباط داره، یک طرح و یک راه مسیر روشنی به شما ارائه میده. برای ایران هم اینها برنامه‌های زیادی دادن. گروه‌های تروریستی رو در شرق و غرب ایران دارن آماده میکنن، تجزیه طلب‌ها رو آماده میکنن. در مورد آماده سازی اپوزیسیون ایران به روش جدید نزدیک 2 سال پیش من اونجا یک تحلیل داشتم، 1402 بود.
اونجا تو یک تحلیل نوشتاری در کانال تلگرام هنوز هست. عرض کردم اینها میان ساختار منافقین رو برمی‌دارن، یعنی اون گروهک منافقین رو برمی‌دارن، ساختار اصلیش رو، حلقه بالاییش رو، اون بدنه مدیریتش رو میزنن کنار، فرمانده‌هاشو میذارن کنار. از گروه‌های مخالف ایران، تجزیه طلب، به قول معروف ضد انقلاب، مبارز نمیدونم دینی فلان مذهبی، از اون گروه‌های سلفی تکفیری بگیرید تا گروه‌های به قولن پول گرفتن، اینها مزدور هستن، برای مقابله اینها رو سعی میکنن جمع کنن زیر یک زیر مجموعه واحد یا یک مجموعه واحد به نام گروهک منافقین، البته با برند جدید. و شما دیدید دیگه دوباره مریم رجبی رو دعوت میکنن در اروپا، چون این افرادی، ببینید اروپا، آمریکا و اسرائیل، سه تا بخش مختلف در نظر بگیرید، اینها هر کدامشون میخوان کنترل این اپوزیسیون ایران رو به دست بگیرن. اسرائیل رفته روی رضا پهلوی دست گذاشته، رضا دماغ جدید، نوه رضا شاه، اون دست گذاشته، اون مانو میری اصلا سوخته است، تعطیل هیچ. اروپایی ها اومدن روی مریم رجبی دست گذاشتن، میخوان روی اون کار کنن. آمریکایی ها اینجوری نیست، آمریکایی ها میخوان اون گروهک که حالا هر کیم رئیسش باشه براشون مهم نیست، به صورت خیلی مستقیم، یعنی خیلی زیر ساختی تر، با سازمان های اطلاعاتی خودشون این گروهک رو کنترل کنن. زیاد نیاز ندارن یک نفر به عنوان رهبر خیلی فعال و تاثیرگذار باشه، حالا یکی نمادین باشه مهم نیست، براشون فرقی نمیکنه الان مریم رجبی باشه، رضا پهلوی باشه، یا حالا یه الاغ دیگه یه جای دیگه پیدا کنن. خب براشون اصلا مهم نیست، فقط میخوان اینها زیر مجموعه همون برند منافقین اما تحت کنترل سازمان‌های اطلاعاتی خودشون حرکت کنن. یعنی یه مترسک میخوان. اون دوتا یعنی اسرائیل و اروپا، اروپای ضد ایران و دولت‌هاشون، اینها روی افراد تاثیرگذاریشون و نقش مدیریتشون بیشتر نظر دارن. آمریکایی‌ها میگن نه. حالا اینها رو میخوان به صورت یک جبهه واحد وارد درگیری کنن. در داخل ایران هم غربگراهایی که با اونها بستن، گروه‌های سیاسی که با آمریکا بسته، نونش مذاکره بوده، نونش توی چیزایی مثل برجام و مکانیسم ماش و این چرت و پرت‌ها بوده، میخواد هر جوری شده داخل ایران گرانی ایجاد کنه، بحران داخلی راه بندازن. قضیه مشهد رو ببینید چه اتفاقی افتاده بود. آماده هم هستن، یعنی تمام تلاششون کنه، اگر تا حالا جواب ندادن به خاطر این مردم خوبی هست که ما داریم دیگه، مثل قبل نمیتونن مردم رو فریب بدن و اینجوری به در بسته میخورن. پرستوشون رو میفرستن بالا، با سنگ میارنش پایین. کیا میارن؟ خود طرفدار خودشون، میافتن به جون هم. فرماندار مشهد گفته بود آقا اینا می‌خواستن دیگه رو بزنن لطه پار کنن، ما رفتیم یه سریشون رو گرفتیم هم دیگه رو نکشن. یعنی برای ایران و حاکمیتش خیلی خوبه اینها ولشون کنن. و من در توییتر بود، در تلگرام بود، گفتم آقا اگر من یک کاری بودم اصلا این مراسم به صورت زنده پخش می‌کردم، 2 تا موجی هم می‌ذاشتم اونجا، اینها بیان صحبت‌ها و مطالبی که مردم شاید متوجه نشن بیان قشنگ بیان کنن که کیا هستن، کیا لیدر این جریانات هستن، چه شعاری میدن و چی میخوان و چه کسایی، چه گروه‌های زیر مجموع شلوغی‌ها پرچم‌هاشون رفته بالا، از تجزیه طلب بگید که شعارش میومد تا ضد انقلابی که عملیات‌های تروریستی علیه ما داشته و منافقین. و این بهترین تبلیغ برای ایران محسوب بشه و بهترین ضربه به دشمنان ایران محسوب بشه. یعنی این پخش زنده رو عرض میکنم و کافی بود این کار انجام بده، اصلا لازم نبود کسی دستگیر بشه. هنر ایران این بود که بتونه از اینها بهترین استفاده رو ببره. خب حالا نشده، کاری نداری. تمام این اتفاقات داره تشدید میشه همزمان با اون عملیات پاپ مذهبی، ببخشید عملیات مذهبی که پاپ کلیدش و استارتش رو زد به عنوان جهان غرب، جهان مذهبی و مؤمن غرب در مقابل جهان کفر و شرک آلود مشرق و شرق. اونها هم در بخش‌های خارجی و برون مرزی وارد عمل میشن، در داخل هم میخوان شلوغ‌کاری کنن بیان جلو. حالا نقش ترکیه چیه؟ نقش ترکیه نقش خیلی مهمیه. باید در جهان اسلام بیاد یک مرز، یک حائل بین شیعه و سنی ایجاد کنه، یا نه بیاد بین شیعه و شیعه افراطی ایجاد کنه، یعنی جهان اسلام اهل سنت و شیعه یه طرف، یا شیعه افراطی هم تعریف کنه، مثلا محور مقاومت بیاد جزء شیعه افراطی، یا بخشای از اونایی که موشک دارن، اینجوری بگم بهتره، برای اسرائیل ضرر دارن، بیاد جزء شیعه افراطی و بگه آقا بقیه رو ما کاری نداریم، اینها باید خلع اصطلاح باشن یا حذف بشن. کاری که در لبنان داره رقم میخوره، فشار زیادی که در لبنان دارن میارن، اظهارات ضد ایرانی مقامات منطقه، کشورهای سوریه، اردن، فلسطین، البته اونهایی که مثل خالد مشعل در ترکیه هستن و لبنان علیه ایران، همه گواه این موضوع. برنامه گسترده‌ای هست. اینها میخوان در مرزهای ما ایجاد ناامنی کنن، تجزیه طلب‌ها رو بیارن،
تروریست‌ها رو بیارن در مرزها که این اتفاقات رخ داد، در داخل هم با گرانسازی مصنوعی مردم رو آسیب کنن. اونها یه عده رو بیارن از اونها کف خیابون، یا نه جماعت خودشون میان کف خیابون، مردم بیان پشت سرشون. یه همچین چیزی میخوان رقم بزنن و بعد ختم میشه به درگیری‌های نظامی نیابتی هاشون. حالا اونو جلسه خاص بعد براتون توضیح بدم قضیه چیه. همه یک پلنه. برید تحلیل‌های قبلی رو ببینید، همشون در یک راستا داره میاد جلو، چیز عجیبی اضافه نشده، همون طرح‌های قبلیشونه. و آمریکا در بخش هسته‌ای ما مجبور شده برگرده عقب. این اتفاقی که امروز در استرالیا افتاد علیه یهودیان، بخشی از اینو برمی‌دارن در جهت ایجاد یک اجماع جهانی علیه ایران استفاده کنند. سال 2007-8 آمریکا اومد با موضوع ایران هسته‌ای و اینکه ایران میخواد بمب هسته‌ای بسازه، یک اجماع علیه ایران ایجاد کرد، اجماع جهانی ایجاد کرد که ختم شد بود وعدنامه و فشار اقتصادی روی ایران. و بعد چه اتفاقی افتاد؟ افرادی مثل ظریف و روحانی خائن اومدن روی کار، اونها اومدن برجام رقم زدن و 10 سال کشور عقب انداختن. آمریکای ترامپ نمیخواست این کارو کنه، اونها میخواستن مثل جمهوری خواهان بیان با زور کارو ببرن جلو. اما چی شد؟ چون شکست خوردن مجبور شدن برگردن از سیاست‌های دموکرات‌ها استفاده کنن و دوباره بخوان اجماع علیه ایران انجام بدن. امروز که بحث هسته‌ای مطرح نیست، بحث حمله به ایران هم کاملا اینها انجام دادن، مردم دنیا حقو به ایران میدن. بهترین و تنها ترین کاری که میتونن انجام بدن اینه که یک شوی مذهبی راه بندازن، تو همونجوری که در استرالیا راه افتاد و در جای دیگه، بیان اینو به ایران بچسبونن و یک اجماعی از مسئولان ایجاد کنن علیه ایران، چون مردم کشورهای دیگه مثل قبل اجماع نمیکنن. اینو دارن انجام میدن. حالا بعد از این تحلیل میخوام تحلیل اون اتفاقات استرالیا رو ضبط کنم، ان شاءالله اونجا کامل توضیح میدم. و میبینید که امروز ایران ما در مقابل تمام مهاجمان غرب ایستاده. اونها با تمام قدرت اومدن وسط. دیگه بخش جنگی نیست فقط، بخش مذهبی نیست فقط، بخش فتنه نیست فقط، هر چیزی که دارن آوردن وسط، چون زمان ندارن و نیاز دارن هر جوری شده محور مقاومت ضعیف‌تر کنن. این که ایران رو شکست بدن اصلا مطرح نیست. تمام برنامه‌شون اینه که حزب الله لبنان رو زمینگیر کنن، یا اون سعی کنن یه سوریه دیگه از این محور مقاومت در بیارن. تنها راه امید زنده موندن و بقای اینها در منطقه ما و نوچه هاشون در منطقه ما همینه. نمیتونم تو یوتیوب واضح بگم، وگرنه پاک میشن. یادتون بیاد، سطل آب یادتون باشه. تنها راه اینها اینه که یک سوریه دیگه از این محور مقاومت جدا کنن که امیدوار باشن در آینده بتونن یه کارایی پیش ببرن. اینجا در تحلیل‌های قبلی میگم برید ببینید، تحلیل‌ها خیلی مهمه. اونجا ترکیه نقش خیلی ویژه‌ای داره. اردوغان باید بیاد وسط که در یمن هم بتونن کاری انجام بدن. اردوغان باید بیاد وسط که تروریست‌های جولانی بتونن کاری انجام بدن. اردوغان باید بیاد وسط که اسرائیل بتونه در لبنان کاری انجام بده. غیر از این حالا عملیات ترور، کارهای خاص‌تری مثل حمله انجام بده. و از همه مهمتر، اردوغان باید بیاد وسط که در شمال غرب ایران بحران ایجاد بشه، در باکو بحران ایجاد کنه، قفقاز جنوبی بحران ایجاد کنن. همه اینها به اردوغان ختم میشه. اردوغانی که میخوان به عنوان رهبر جهان اسلام باید بشناسونن اونو و معرفیش کنن. مستقیم اردوغان خیلی جا شاید وارد نشه، اما نوچه های آمریکا مثل امارات و جای دیگه هستن، یعنی اینو پر میکنن، همونجور که در سودان اومدن. ترکیه نقش مهمی داره. حالا ایران که بیکار نمیشه، ایران و یارانش در محور مقاومت بیکار نمیشه، اینا هر کاری بخوان کنن. قطعا ایرانی ها هم اینجا تاثیرگذاری خواهند داشت. دوستان گوشه ذهنتون باشه. تحلیل هایی که عرض میکنم خدمتتون، این تحلیل ها بر اساس بیشتر اونها بر اساس نقشه های دشمن بیان میشه، اما همیشه من داخل اونها یک بخشی از تاثیرگذاری ایران هم مطرح میکنم و لحاظ میکنم که تحلیل زیاد یه طرفه نشه. شما نگید آقا تو گفتی آمریکا اینجوری میکنه، اسرائیل اینجوری میکنه، هیچ کدومش نشه. نه، حتما ایران تاثیرگذاری داره روی این عمل، روی این اتفاق، و جلوی این کارها رو سعی میکنه میگیره و بازی رو حتی برگردونه. ما ایرانی ها شطرنج بازان بسیار حرفه‌ای هستیم، تو سیاست بسیار نخبه هستیم. اگر نبود حلقه یهودیان نفوذی در داخل ایران و اون جماعت رذلی که با سرویس‌های اطلاعاتی همکاری میکنن و نفوذی هستن، خیلی وقت پیش این مشکلات منطقه ما حل شده بود. همونجور که در بخش نظامی بسیاری از مشکلات با تحریم در زمان تحریم حل کردیم و تونستیم به نقاط اوج برسیم، در بخش اقتصاد، خودروسازی و جاهای دیگه این اتفاق میافتاد و ایران به اوج میرسید. چرا نرسید؟ چون غربگراها نذاشتن،
چون جماعتی به اسم لیبرال ها، صفت لیبرال ها، سعی میکنن همیشه به بهانه مذاکره با غرب ایران رو تسلیم غرب کنن. رهبری جلوی اینو گرفت دیگه. این جنگ هم که رخ داد که رخ داد در اوج مذاکرات ایران و آمریکا بود، دیدن ایران تسلیم نمیشه حمله کردن. از قبل برنامه حمله داشتن اما اومدن با مذاکره این حمله رو عقب بندازن، به قول خودشون امتیاز بگیرن، ایران رو در داخل مجبور به تسلیم کنن و بعد حالا حمله اصلی انجام بدن که شکست خوردن. اینو گوشه ذهنتون داشته باشید. قطعا این تحلیل هایی که ما در مورد منطقه و جهان میدیم، ایران هم میاد تاثیرگذاری و بازی داخلش داره. حالا بخشی از اونها رو میشه بیان کرد، بخشیش رو نمیشه بیان کرد، خصوصا بعد از اینکه رهبری دستور داد آقا خیلی چیزا رو نگین بیان کنید، خیلی از مطالب اون بیان نکنید، اینها جنبه طبقه بندی داره. توی گفتگوی عمومیشون هم دستور دادن. به همین دلیل دیگه اون مطالب تاثیرگذار ایران و یارانش در محور مقاومت من به صورت رسمی نمیام بیان کنم. اینو گفتم گوشه ذهنتون داشته باشه. خب بیشتر از این وقتتون رو نمیگیرم. خواستم اتفاقات منطقه و دنیا رو با هم دیگه بررسی کلی داشته باشیم. ببینید که در راستای همون اتفاقات قبل چیز جدیدی نیست. از زدن کشتی‌ها بگیرید، مانور آمریکا و ژاپن در مرزهای دریایی چین و هوایی چین. خب اینها همه در راستای اون تقابل دو تا هژمون غرب و شرق هست که هژمون غرب رهبری آمریکا و نوچه‌هاش، هژمون شرق هم ایران، روسیه و چین، سه تا کشور متحد هستن که حالا دو تا هژمون مستقل محسوب میشن. ایران و چین حداقل در بخش‌های زیاد هژمون مستقل محسوب میشه. روسیه نمیشه کامل بگیم هژمون، در بخش نظامی شاید تاثیرگذاری بالایی داره. در کل خواستم اینو به خدمتتون بگم. این سراغ تحلیل استرالیا ان شاءالله بعد از این اون سریع ضبط کنم. سعی میکنم اول اونم تقدیم شما عزیزان کرده باشم. هر جا هستید در پناه خدا باشید. حتما تحلیل های قبلی رو ببینید. بازم تاکید میکنم دوست داشتید از کانال حمایت کنید، لینک دونیت در بخش توضیحات هست. لینک کانال تلگرام ما هم در بخش توضیحات موجوده. ان شاءالله عضو بشید. اگر نیستید ایتا هم داریم، اونجا خبرهای لحظه‌ای رو سعی میکنیم بیشتر کار کنیم. تحلیل های کوتاه‌تر میذارم. خب خیلی ممنون. یا علی، خداحافظ شما.